کشمیر ناراحتم. حالا این دوستان وزارت خارجه اینجا حضور ندارن که واقعا داره به مردم مسلمان کشمیر داره زور گفته میشه، حقیقتا داره فشار وارد آورده میشه. یه سیاست منصفانه‌ای بایستی برای این مردم نجیب که در اون جا هستن در پیش گرفته بشه از سوی دولت هند. با دولت هند روابط خوبی است، ولی این انتظار و توقع رو داریم. به شما عرض بکنم این کار انگلیس خبیث، این زخمی است که در شبه قاره از سال 1947 انگلیس ها این زخم رو ایجاد کرد. از همون اول که داشتن خارج می شدند و هند و پاکستان، این شبه قاره به دو قسمت تقسیم شد، هند و پاکستان، از همون وقت این زخم کشمیر رو اونا اینجا کاشتن و گذاشتن و تعمد در این قضیه داشتن که این زخم خوب نشه و همیشه بین این دو کشور مشکل و اختلاف و دعوا وجود داشته باشه. خب این هم عوارضشه دیگه، فشارهایی که روی مردم میاد.